خداوند متعال است دی مملکت پر رزق تنگنیود اور وعده خدا این خدا دی مملکت پر عزت و شرف تاسیود فنگ ما در وشامید خدا نیم همیشه دیا خدا دی مملکت پر همیشه زنده و پاینده شخصین جو ملت کرگیل جو مچی پیغامین به طوری که در سال 1390 از کل جمعیت 19.4% زیر خط فقر بودن، در سال 1400 از 30% عبور کرده. خب این یعنی چی؟ یعنی اینکه تقریباً از هر ایرانی، از هر 3 ایرانی یکیشون زیر خط فقره، یعنی برای بقا مشکل داره. کجا همه حس میکنن ولی اصلا چیزی خدا شاهد این روزا خیلی خیلی من باور کنید جای جلساتی که میرم اصلا روم نمیشه با کسی حرف بزنم. مردم مراجعه میکنن گرفتاری دارن نمیتونه، میگه چی کار کنم؟ میگه من این خونه تا حالا زندگی میگه کجا بیارم 100 میلیون اضافه بدم؟ بانک به من پول میده، به این آسانی بانک ها وام میدن، بانک وام بده، چجوری میخوام پرداخت اقساطشو بکنم؟ اجارهشو از کجا بیارم؟ میگه ما 500,000 تومان بوده، میگه 1 میلیون، 2 میلیون بوده، میگه 4. میگه من حقوقم چقدر اضافه شده؟ میگه من چجوری میگه از کجا در بیارم؟ و اینی بابا این الله خدا شاهده نمیخواستم چند بار قسم بدم، ولی به امام زمان قسم میدم، به حضرت زهرا قسم میدم یه کاری بکن. عرض کردم اصلا کاری ما با مسئله دولتی نداریم، اینا تا کاراشونو بکنن وقت گذشته، ولی از مردم خواهش میکنم، التماس میکنم به حق امیرالمومنین سلام، هیچ کار خیری الان از این بالاتر نیست، هیچ کار خیری. من صادقانه عرض میکنم امروز اگه از من سوال بکنم کار خیر از این بالاتر نیست که یه نفر به مستاجرش رحم بکنه. نمیخواد آقا صدقه نمیخواد بدی، خیرات نمیخواد، هر کار خیری داشتی تعطیل بکن. بالاترین کار خیر قرض میدی نمیخواد، بالاترین کار التماس میکنم به مردم، خواهش میکنم بابا اگه مستاجر الان خدا نکنه کسی الان وقت تمدید اجارش باشه، یه کمی مراعات بکنیم تو اجاره تخفیف بدیم، خدا جبران میکنه، خدا جباره، یقین داشته باشید خدا شما جبران. انشالله جا به حق جدتون و با این دلسوزیتون انشالله پیام‌های خوبی ما دریافت بکنیم. ذائقہ کیسا ہے باشو سے؟ تبا اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى